گوله جدید شیائومی و رقیبای آیفون 17 رو نمایش شدن. شیائومی 17 و 17 پرو 17 پرو مکس. این سری از گوشه شیائومی پرچم داره جدیدشه که مشخصات خیلی خفنی داره. شیائومی 17 همچین ظاهر و طراحی داره که نسبتا باحال و شبیه همون گوشه پارساله، ولی ماژول دوربینش به صورت جزیره‌ای شده. ولی باحال‌تر از شیائومی 17 طراحی شیائومی 17 پرو، شیائومی 17 پرو مکسه که توی صفحه پشتیش صفحه نمایش داره. این یعنی میتونی کلی قابلیت‌ها و شخصیت‌ها روی این صفحه نمایش داشته باشی. میتونی روی ساعت تنظیم کنی یا با سنسور اصلی عکاسی سلفی داشته باشی و روی مانیتور قشنگ همه جزئیات رو ببینی که کلا این مانیتور واقعا یه حس خیلی باحال و جذابی رو بهت میده. به جز اینا هم مشخصات گوشی‌ها واقعا خفنه. ظرفیت باتری شیائومی 17 7000 میلی آمپره، ظرفیت باتری 17 پرو 6300 میلی آمپر و ظرفیت باتری 17 پرو مکس 7500 میلی آمپر با آداپتور 100 وات که واقعا خفنه. هر سه تا گوشی هم تراشه قدرتمند و پرچمدار دارن، یعنی اسنپ دراگون 8 الیت نسل 5 که خفن ترین و جدیدترین و قدرتمندترین تراشه اندرویدیه. هر سه تا گوشی هم صفحه نمایششون LTPO AMOLED 120 هرتزیه، با این تفاوت که شیائومی 17 و 17 پرو ابعاد صفحه نمایششون 6.3 اینچیه و حکم گوشه خوش‌دست و کامپکت دارن، ولی 17 پرو مکس ابعاد صفحه نمایش 6.9 اینچیه که نسبتا بزرگه. هر سه تاشون هم گواهی ضدآب IP68 هم دارن. پکیج دوربین شیائومی 17 پرو مکس هم واقعا جذابه. سنسور اصلی، سنسور اولتراواید، سنسور تلفوتو، سنسور سلفی 50 مگاپیکسلی روشه با قابلیت زوم اپتیکال 5 برابری. تازه قابلیت فیلم برداری 8K روی این گوشی می‌بینیم. در کل اگه شما باشی میری پرچمدار جدید شیائومی رو می‌خری که پشت صفحه نمایش داره یا میری آیفون نارنجی می‌خری؟ حتما نظرت تو کامنت‌ها بهم بگو.